قدیما اطراف برره فیل داشتیم. ای هوا همین نشیمنگز ها نسلشون رو برف کن. البته تقصیر خود فیلا بیدا. فیلا یه اخلاق بدی وزارن نمیدونن که نشیمنشون کجا وزارن. خب بله درسته. بله چی رو درست بگو؟ تو چیزی نمیدونی چرا حرف در کنی؟ تقصیر فیلا چی بید؟ تو عمرت فیل دیدی؟ من از نزدیک نه. اینا تهرانیان بوا هیچی ندیده تو زندگیش. وقتی فیل ندیدی بی خودی حرف در نکن. آخه فیل بیچاره که گردن نداره وقتی بخواد بگینه چطور زیرش ببینه؟ خب بله این فرمایش شما متینه. این یه حرف مفت در نکنه تو هم بگویی بله؟ اگه تقصیر نشیمن جذبی تا چرا نسل بزاق نپاکی؟ حالا اینا الان مهم نیستش، در واقع این مهم هستش که وفا شیرفرها سب بینم بعد گفتی من حرف مفت در نکنم. خوب کاری کردم چون حرف مفت در نکنی و گویم حرف مفت در نکنی. من حرف مفت در نکنم؟ پس بگی منو بزنی؟ خب الان حالیت نکنم. من دفعه نگفتم منو بزن. این حرف مفت الان میکشن همدیگر رو. الان حل میشه. سب کنم چی نوسوفسکو حاضر بید الان قیاره. آخ جون نوسوفسکو من میمیرم برای نوچوف. الان آشتی کردن. حل شد. خب خوبه. الان یه نوچوفسکویی با هم میخوریم حالت جا بر بیاد.